به نام آن الله رحمان که زمین و آسمان در اختیار اوست. رحمان، نامش هم زیباست، امتحانش و نصرتش نیز زیباست. میخواهم یکی از نصرت‌های و امتحان الله را برای شما بیان کنم و آن شیرمردانی که به شهادت رسیده‌اند در موصل. موصل یکی از شهرهای عراق می باشد، شهری زیبا و خانه‌های بلند آشیانه که شخصی از دیدنش حلاوت می برد. زمانی برای فتح کردن موصل برادرها نقشه کشیدند که بالای موصل حمله خواهیم کرد و در آنجا شریعت الله را جاری خواهیم کرد. همه در حال آمادگی بودند. برادرها و هجوم بالای شهر موصل کردند. 400 نفر شیرهای الله جنگیدند تا قطره خون آخرین. بسیار شهیدها، بسیار زخمیها اینها را نگاه نکرده و جنگ را دوام دادند. برادرها میگویند که تنها در یک شهر موصل زیاده از 1200 ماشین استشهادی بود جنگیدند. به اذن الله کریم موصل را گرفتند و بیرق توحید را برداشتند. شریعت الله را جاری کردند. الله برای برادرها نصرتش را داده بود. خانه های بلند، آشیانه، ماشین های قیمت و زیبا و غنیمت گرفتند. همه در حال خوشحالی. مهمانخانه‌ای که پرزیدنت ها در آنجا می ایستادند برای خواهرانی که شوهرایشان شهید شده‌اند در آنجا جای کردند. و بعد از چندین وقت تمام دولت های کفری یک جای شدند و نقشه کشیدند برای نیست کردن برادرها. 70 دولت کوشش میکردند که موصل را گیرند، اما شیرهای الله جانشان را دادند برای زمین الله، برای شریعت الله. حمله بالای موصل شروع شد. بمب‌ها از آسمان میبارید، تیت و تار کردند موصل را. لیک شیرهای الله از بمب‌های دشمن هم نمی‌ترسیدند و مبارزه را دوام می‌دادند. زیاده از 10 ماه جنگیدند. کفار لعین تنها بمبار کرد. خانه‌ها چپه و ولنگار گشته بود. برادرها نیز شهید شدند. هر کسی زنده بود از حال همدیگرشان خبر می‌گرفتند. با تلفن‌های بیسیم یعنی رادیو در یک جای دیدند که یک دام بلند فرود آمده است. در زیرش 4 نفر برادرها بودند. نه سویت داشتند، نه آب برای نوشیدن، نه خوراک برای استعمال کردن. تنها صدایشان را میشنیدیم که میگفتند ای برادرها، ما را از اینجا برآرید. سرد است، تاریک است، نفس کشیدن حتی قند است. گریه ای برادرها ما را در آرامی نمیگذاشت. اگر حرکتی میکردیم ما را بمبار میکردند. چاره‌ای نداشتیم و تنها دلبرداری میکردیم و خلاص. گفتیم صبر داشته باشید، نزدیک است پیروزی. از اینجا خواهیم بیرون آورد شما را. از بین 4 روز گذشت. رادیوشان خاموش شد. دیگر خبری نتوانستیم از احوالشان بگیریم و همانجا شهید شدند. سبحان الله. برادرهای من زیر دیوارها شهید شدند. ما خوابیم. برای جنت الله این گونه زحمت باید کشید. کجاند این گونه شیرمردان که از زیر دست آنها شهرها فتح شود مانند موصل؟ کجاند؟ کفار یک جای برادرهای ما را نیست کردند. چرا ما یک جای نیستیم که کفار را نیست کنیم؟ چرا نمی آید که قصاص این شهیدان را بگیریم؟ چرا؟ چرا؟ چی مانع راه شما می شود؟ از مرگ می ترسید؟ مرگ بالای شما خواهد آمد یک روز. جنت الله را به زحمت می خواهید؟ نه، انتخاب شما دوزخی الله است. بیایید یک جا خود را از آتش جهنم نجات دهیم. شهید در راه الله شویم، بکوشیم و کشته شویم. ای کاش از خواب غفلت بیدار شوید. زیر دیوارها ماند جسدی پر از خاکت ای برادر. روی دستی هوران ماند جسدی پر از خونت ای برادر. جنگیدی تا قطره خونی آخران تا زیر دیوار ماندی. از زیر دیوار رفتی جنت الله ای برادر.
جلیبی برادرهایت زیر دیوارها مانده است. زیر دیوار محتاج کمک از برادرها مانده است. قصاص اینها را کجا کی خواهی گرفت؟ جلیبی زود به سنگر برو، جنت الله را باز مانده اند.